اشکال در عملکرد تخمدانه. به طور ذاتی این تخمدان‌ها تمایل به درست کار کردن ندارن. بسیاری اوقات این تخمدان‌ها نیازمند تحریک بیرونی هستند با دارو درمانی برای اینکه کار کنن. حالا ما چگونه دارو میدیم؟ چه علائمی داره؟ علائم رو گفتم، علائم پوستیه، علائم موه، علائم چربی زیاد دور شکمه و علائم اصلی که شما رو به یک متخصص زنان میکشونه پریود نشدن یا بد پریود شدن. اختلال پریودش چطوره؟ تو بعضی اصلا پریود نمیشن، 2 ماه 3 ماه 4 ماه. تو بعضی مرتب پریود میشن، تو بعضی پریود میشن ولی بسیار بسیار کمه، شبیه شاید یک ترشح غلیظ قهوه‌ایه. اختلالات پریود اینها دارن. ما برای اینا چیکار کنیم؟ ببینیم بچه، توی ویدیوی دیگه هم گفتم پریود وقتی مرتبه، یعنی شما ماهی یک بار پریود میشین، لزوما لازم نیست 24 به 24 پریود بشین. یک طیف 21 روزه تا 35 روز است، از اولین روز این پریود تا اولین روز پریود ماه آینده. سخته، اینو نمیخوام یاد بگیریم. شما اگر ماهی یک بار پریود میشید اوضاعتون عالیه. میریم سراغ علائم بعدی. هدف ما چیه؟ هدف اینه که حداقل مریض ما در سال 8 بار پریود بشه. دوست عزیزی برای من کامنت بسیار با ارزشی فرستاده بود در انتقاد به من، ولی چقدر این کامنت منو کمک کرد، ازش ممنونم. تا اینو بیام به شما بگم. گفت شما دکترها چرا هی میگین، در واقع مضمون حرفش این بود اگر من ادبیات رو درست به کار نمیبرم امانت داریم اشکال نداشته باشه. به من منظورش این بود که اینقدر شلوغش نکنین و اینقدر درمان نمیخواد. من آشنایی دارم، دوستی دارم کی سالی 2 بار پریود میشه ولی بچه دارم شده. البته این حرف درسته، برای اینکه هر بار که پریود میشین به احتمال قوی شما 14 روز قبلش یک تخمک گذاری داشتین. اشکالش چیه؟ چرا ما حداقل اصرار بر 8 بار پریود در سال داریم؟ برای اینکه با پریود نشدن تجمع ماده‌ای به نام استروژن در خون شما زیاد میشه که استروژن یک شگفتی خلقته. هر چقدر از خوبیاش بگم کمه، اما وقتی افسار گسیخته و بدون رقیب مهم و نجیبی به نام پروژسترون وقتی در خون شما همینجوری تولید میشه و محل استفاده نداره و پروژسترون نمیاد با حمایت یک روند درست به این بده، در طی سالیان شما خطرات بسیار جدی در حوزه رحم و در حوزه پستان خواهید داشت. سرطان‌های رحم، سرطان‌های پستان و در بعضی تکست‌ها هم امکان سکته‌های قلبی به خاطر افزایش زیاد آندروژن در بدن که هورمون مردان است. همون هورمونی که باعث میشه شما جوشای زیاد بزنید، همون هورمونی که باعث میشه ریش در بیارید، همون هورمونی که باعث میشه کچلی بگیرید، موهاتون بریزه. ما کچلی هم داریم هنوز در قرن 21. من مریض‌هایی دارم که به طرز وحشتناکی موهاشون از دست دادن. خیلی متاسفم که بگم این طفلک‌ها معمولاً مال جاهای دور افتادن که هیچ دسترسی به پزشک نداشتن، وگرنه با درمان‌های بسیار بسیار ساده جلوی این کار گرفته میشه. پس شما ممکنه طیف از بیماری داشته باشین. این طیف از بیماری بر حسب شما، سن شما، نسبت قد و وزن شما، شرایط اجتماعی شما و میخوام بگم حتی تحصیلات شما، بله، برای اینکه بستگی داره به شما به چه ترتیبی متوجه کامل حرف دکتر میشین و توانایی این رو دارین که درمان رو برای مدت طولانی ادامه بدین. اتفاقاتی که PCO برای شما میاره خیلیاتون حفظین، اصلا با این علائم میاد. معمولا با علائم ریزش مو و پوست به دکتر پوست مراجعه میکنین، با علامت پریود نشدن و ترس از ناباروری به مطب دکتر زنان. یک، این بیماری یک بیس ژنتیکی داره، در محور مقاومت به انسولینه. دو، دارو نیاز دارید اگر هر ماه یک بار پریود نمیشید. اگر پریود میشید برای پریود دارو نیاز ندارید، ولی برای قضیه پوست و مو دارو نیاز دارید. تا کی دارو رو استفاده کنید؟ شاید سالها. چی کمکتون میکنه؟ خواهش میکنم این تیکر رو خیلی گوش کنید. من سالهاست دارم این رو به مریضان میگم و جالب کنگره های جدید که هر سال بروز میشه این حرف و این صحبت باز خط اول درمانه. خواهش میکنم خیلی خیلی دقیق به این مسئله که میخوام بهتون بگم گوش بدید.